واسه عقدمون تاریخ گرفتیم، یه بار دیگه هم ازدواج میکنیم. کار خودشو کرد یالین. تازه هر دفعه باید یه قدم به جلو بردار. ببین این بار چی آوردم. ببین این قشنگ شده. تو این دختر رو دوستش داری مگه نه؟ خیلی ممنون. دست درد نکنه دخترم. ممنونم. نوشه جان. ممنون دخترم. من آب نمیخوام. اینجوری میکنم. جالبه که اومد. ما یه خبری براتون داریم. واسه عقدمون تاریخ گرفتیم، یه بار دیگه هم ازدواج میکنیم. بالاخره کار خودشو کرد. یه لیلا داشتیم یکی دیگه اضافه شد. وای خدا بدادم بره الان سکته میکنم. حبیبه واسه من گلاب بیار، دارم پس میافتم. مامان بزرگ تو برای من گلاب بیار. دارم میادم. برادر زن دارم عروسی میکنم. داشی دارم عروسی میکنم. مبارک بندق داداشون مبارک باشه پسرم. خیلی ممنون عزیزم. مفتون خانم. عزیزم مبارک باشه. مبارک باشه. اسکی دارم عروسی خیلی خوشحال شدم. مبارک باشه. دنیز نه مبارک باشه پسر. باید جشن بگیریم پسر. ببینم مشروب نداری تو خونه؟ آی خدای من. جون بخواه پسر. الان میرم پایین میارم. آره. خیالت راحت. آی داداش جدی تا موقع داری؟ برو دعوا روز عروسی من با ترتمیز باشی. همچه خوشگل بیای. یاشی مبارک باشه. قوطی تو خونه باقه. تو مطمئنی؟ آره تقریبا مطمئنم. یاشیم هر طور شده باید بریم اونجا. بازم که توی مرتی که خوبه که منو میشناسی. آفرین به تو. نکنه این دفعه یه امام دیگه برش آوردی. نه پهلوون. تازه هر دفعه باید یه قدم به جلو برداشت. اینطور نیست؟ ببین این بار چی آوردم. الو ابلیس. عکسات جدیده پسرم. باشه
اونو بفرست واسه دامادم، اما این دفعه درست تو هدف باشه. خداحافظ. چه خبره؟ ببینید قشنگ شده. تو این دختر رو دوستش داری مگه نه؟ حقم داری، دختر خوشگلیه. اما اگه به من باشه تو باید با حبیبه ازدواج کنی. چرا؟ واسه اینکه عشقت زنده بمونه دیگه. ممکنه الان به ذهنت برسه که بری پیش پلیس. پلیس منو میگیره. اون آدمی هم که پشت اسلحه هست عشق تازت میگیره. جو من چیکار کنم؟ چطوری جون یاشیمو نجات بدم؟ آه جلال، فقط دلم میخواد یه عکس دیگه آورده باشی. یاشی آخه تو معلوم هست کجایی پسر؟ ببین دنیس هرچی گفته تو حق نداری مشروب از اینجا ببری بالا. تازه به حرف اون روانی گوش نده. تازه مامان بزرگت عصبانی میشه. همین جوریشم به خاطر تاریخ عقدمون همچین قیافه گرفته که حس کرده منم اصلا هیچ حوصله کاراشو ندارم. عشقم خیلی دوست دارم یاشی. خدا نمیذاره ما هم جدا باشیم.